إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و صلاة و سلام علی رسول الله. و عرض سلام و شب بخیر خدمت همه شما بینندگان و همراهان همیشگی برنامه روزنه. خیلی خوشحال و خرسندیم که امشب هم در خدمت شما عزیزان هستیم با برنامه دیگر از مجموعه برنامه‌های روزنه. همچنین سلام و عرض ادب دارم خدمت کارشناسان محترم برنامه جناب دکتر محمد امرا و همچنین سرکار خانم مریم محمدی. استاد امرا اگر صدای بنده را دارن من سلام و عرض ادب دارم خدمتتون. من سلام و وقت بخیر من خدمت شما و خدمت همه بینندگان عزیز و خدمت سرکار خانم محمدی و همه دستاندرکاران شبکه جهانی امرا و امید دارم که انشاءالله بتونیم شب خوبی رو با هم سپری کنیم در خدمت شما انشاءالله. خیلی خوش اومدید و به هر حال از شما متشکریم که دعوت برنامه ما رو پذیرفتید. خانم محمدی هم اگر صدای بنده رو دارن من سلام و عرض ادب دارم خدمتتون. بسم الله الرحمن الرحیم. من سلام عرض می‌کنم خدمتتون آقای کریمی، همچنین خدمت دکتر امرا و همه بینندگان عزیز هستم در خدمتتون. خیلی خوش اومدید دوستان عزیز. همونطوری که برنامه‌های قبلم روال برنامه ما این بوده که ما در ابتدای برنامه یک بحث تخصصی رو در خدمت خانم مریم محمدی هستیم و بعد از اینکه بحث تخصصیمون تموم شد انشالله میریم روی مشکلی که بیننده عزیز ما برای ما فرستادن و روی اون موضوع ما انشالله بحث و گفتگو رو شروع خواهیم کرد. موضوعی که امشب ما در خدمت خانم محمدی هستیم موضوعی از تحت عنوان اختلالات یادگیری. الان به هر حال فصل مدارس آغاز شده و بعضی از پدر و مادرها گله دارن که بچه‌هاشون تو یادگیری یه سری مشکلاتی دارن. ما درخواست کردیم از خانم محمدی که امشب این بحث رو برای ما به بحث و گفتگو بکشه. در خدمتیم خانم محمدی. بله، عرض کنم خدمتتون که در مورد اختلالات یادگیری قرار حرف بزنیم. بله. هر اختلالی که در اون موفقیت تحصیلی یک فرد با توجه به سنش و با توجه به آموزشی که میبینه و با توجه به میزان هوشش کمتر از حد انتظار هست، ما به اون اختلال یادگیری میگیم. بچه‌هایی که دچار اختلال یادگیری هستن بچه‌هایی هستن که هوش طبیعی دارن، حتی گاهی از بچه‌های معمولی هوششون بیشتره، ولی در 1 یا 2 درس معمولاً تو دروس ریاضی یا درسایی که مربوط به خوندن هست یا دیکته اشکال دارن و تفاوت آشکاری بین هوش اونا و بین عملکرد تحصیلیشون هست. یعنی هوششون کم نیست ولی در 1 یا چند زمینه ناتوان هستن. ما میتونیم اینجوری تعریف کنیم که اختلال یادگیری اختلال در یک فراینده که مربوط میشه یا به درک کردن و فهمیدن یا مربوط میشه به زبان شفاهی یا کسبی که میتونن به شکل‌های مختلفی درست پیدا کنن، مثل اینکه بعضی از بچه‌ها توانایی ندارن که گوش بدن یا توانایی درست استدلال کردن و فکر کردن ندارن یا توانایی درست صحبت کردن ندارن، درست نمیتونن بخونن یا در نوشتن یا محاسبات ریاضی مشکل دارن. این تعریفی که گفتیم خیلی از بچه‌ها رو شامل نمیشه، یعنی بچه‌هایی که مشکلات یادگیریشون به خاطر یک سری عوامل مثل معلولیت هست، ما داریم بچه‌هایی که ناشنوا هستن یا نابینا هستن یا مشکل حرکتی دارن، بچه‌هایی که عقب مونده هستن، این بچه‌ها رو شامل نمیشه. یعنی اگه ناتوانی در یادگیری به خاطر معلولیت یا این دلایلی باشه که گفتم یا به خاطر محرومیت‌های فرهنگی یا مشکلات اقتصادی باشه، ما نمیتونیم بگیم این بچه دچار اختلالات یادگیریه، چون دلایلی که ذکر کردم
اون رو از این رده خارج میکنه. پس بچه هایی هستن که هیچ کدوم از این معلولیت و مشکلات رو ندارن، هوششون طبیعیه، فقط در یک یا چند مورد دچار اختلال هست. خانم محمدی، با این توضیحی که شما فرمودید یعنی این بچه ها میتونن در مدارس عادی درس بخونن، درسته؟ چون انواع مختلفی داره آقای کریمی این اختلالات یادگیری، در اکثر مواقع مشکل پیش میاد و این بچه ها احتیاج به آموزش ویژه دارن. احتیاج دارن که آموزش ویژه ببینن و تحت نظر باشن، تمرین های مخصوص باشن، تمرین های غیر معمول. نوع آموزششون معمولا غیر عادی، یعنی یکم کار کردن باشون سخت‌تر از بچه های عادی و به همین خاطر اگر رهد پیشرفته باشه نمیتونن توی مدارس عادی. البته معمولا میرن مدارس عادی و وقتی که تشخیص میدن این اختلال رو بعداً به فکر این میفتن که محل آموزشش رو تغییر بدن، به شرطی که متوجه علائم بشن و بفهمن که انواع مختلفی هم داره. انواع اختلالات یادگیری همونطور که اشاره کردم، اختلال در خوندن هست، اختلال در نوشتن هست، اختلال در محاسبات ریاضی هست و اختلال در ادراک فهمیدن که به قسمت‌های مختلفی حالا تقسیم میشه. معمولا دروس خاصی رو شامل میشه این نفهمیدن ها. این بچه هایی که این اختلالات رو دارن کمبود توجه دارن، توجهشون رو نمیتونن معطوف کنن، معمولا قضاوت عجولانه دارن، معمولا کلماتشون رو کامل ادا نمیکنن، افعال رو کامل ادا نمیکنن، در محاسبه یا تجسم فضایی مشکل دارن و این علائم اونقدر بارز هست که معمولا سال اول دبستان تشخیص داده میشه. این علائم برای خود پدر و مادر هم قابل تشخیصن یا معلمین و مراکز مشاوره و روانشناسا میتونن این علائم رو تشخیص بدن؟ البته الان پدر و مادرها قبل از شروع سنین مدرسه با بچه‌هاشون معمولا کار میکنن و اگر این تایم رو بذارن برای کار کردن با بچه‌شون متوجه میشن، ولی معمولا از همین اصلی که پدر و مادرها نمیخوان در مورد بچه‌هاشون واقعیت رو بپذیرن، معمولا معلمین این اختلال رو تشخیص میدن، چون در حد پیشرفته تر با بچه سر و کار دارن و از نظر آموزشی هم تجربه دارن. معمولا معلمین تشخیص میدن این قضیه رو. بله. عوامل مختلفی باعث میشه که این اختلال ایجاد بشه، این اختلالات یادگیری. خب ما نمیتونیم تاثیر محیط رو انکار کنیم، یعنی حتما نباید یک علت فیزیولوژیک داشته باشه، هرچند که یکی از دلایل بروز این اختلالات عوامل فیزیولوژیک هست، عواملی که قبل از تولد یعنی در دوران جنینی برای بچه پیش میاد یا در حین تولد یا بعد از تولد، ضربه هایی که به سر وارد میشه یا بعضی از عوامل وراثتی باعث این بروز این اختلال میشن. ولی عوامل دیگه هم هست مثل عوامل آموزشی که مربوط میشه به کار کردن و میزان تلاشی که عوامل آموزشی به خرج میدن، محیط های آموزشی به خرج میدن که گاهی تدریس های ناکافی و توجه نکردن به برنامه های درسی باعث میشه که این اختلال به وجود بیاد. گاهی معلم ها مهارت تدریس ندارن، یعنی مهارت کافی ندارن و این قضیه باعث میشه که این منتقل بشه به بعضی از بچه‌ها که توانایی هاشون حالا یکم پایین تره. توقعات خیلی بیشتر از اندازه معلم ها باعث میشه که گاهی احساس ناتوانی منتقل بشه و این اختلالات پیش بیاد. و عوامل محیطی هم مثل مسائل پیچیده که مطرح میشه و شاید به جای اینکه جنبه آموزشی داشته باشه جنبه آسیب رسانش بیشتر باشه. مسائلی مثل تغذیه، مسائلی مثل بهداشت فردی،
و انگیزه کافی برای بچه ها خیلی تاثیرگذار هست. خانم محمدی اگه به علت اصلی این مشکل بپردازیم، به نوع نکته اصلیش این قضیه عدم یادگیری بیشتر ارثی، یعنی قضیه ارثی بودن قضیه مهمه، یا اینکه از محیط میتونه تأثیر داشته باشه؟ عکس کردم تأثیرات محیطی رو نمیشه انکار کرد، ولی معمولا این بچه ها این اختلال رو دارن و عوامل محیطی تشدیدش میکنن. یعنی ارثیه، بیشتر جنبه ارثی بودنش در این قضیه مهمه، درسته؟ ارثی نمیتونیم بگیم، گفتم که تقسیم میشه به اون حوادثی که در دوران جنینی برای بچه پیش میاد و اون حوادثی که در حین زایمان برای بچه پیش میاد و اون حوادثی که بعد از زایمان پیش میاد. مثلا از عوامل پیش از تولد میتونیم بگیم که خون مادر با خون جنین تناسب نداشته، یا یک سری ترشحات داشته، یک سری ترشحات هورمونی داشته مادر و باعث این اتفاق شده، یا قرار گرفتن در برابر اشعه ها، اشعه ایکس، سونوگرافی های مداوم باعث میشه، یا استفاده از دارو در دوران جنینی. همینطور عواملی که خب در زمان تولد میتونه باعث این اختلالات بشه، کم وزنی بچه است. وقتی که بچه به دنیا میاد وزنش از حد نرمال کمتر باشه، یا در حین زایمان آسیب هایی که وارد میشه به سر نوزاد، حالا در حین زایمان یا افتادن ها، ضربه به سرها، یا اینکه جفت قبل از بچه بیاد، حالا این یه ذره تخصصی تر میشه، یا بچه با پا به دنیا میاد. اینا خب عواملی هستن که باعث میشن که به دلایل فیزیولوژیک نرسیدن اکسیژن به مغز یا هرچی باعث وجود اومدن این اختلال میشن. بعد از تولدم یک سری عوامل مثل مسمومیت هایی که بچه دچارش میشه، مسمومیت های سرب معمولا خیلی آسیب میزنه به بچه، نارسایی هایی که در اثر تغذیه ناصحیح به بچه وارد میشه، و محرومیت های محیطی، وضعیت های بهداشتی بعد، همه اینا تاثیر داره در این نوع اختلال. ما نمیتونیم بگیم وراثتی و ژنتیک از طریق ژن منتقل میشه، هرچند این هم یکی از راههای انتقال هست، ولی معمولا این عواملی که گفتم بیشتر تاثیر داره. خانم محمدی این مشکل قابل درمان هم هست؟ متاسفانه بگم نه. یعنی میشه کارهایی برای بهبود و اوضاع کرد، ولی اگر انتظار داشته باشیم که کسی که دچار اختلال یادگیری هست درمان بشه، خب انتظار بیجایی. جالبه من بگم که خیلی از افرادی که جزء نوابغ هستن، جزء دانشمندا هستن، با این اختلالات دست و پنجه نرم کردن و لطمه خیلی زیادی به زندگیشون وارد نکرده، و از طرف دیگه چون گفتن که هوششون در حد معمولی و حتی گاهی بیشتر از افراد معمولی تونستن از یک زاویه دیگه، از یک راه دیگه به موفقیت برسن. ولی اگه بپرسیم که میتونیم این اختلالات رو درمان کنیم، جوابش 100 البته نه هست. به لحاظ فردی و به لحاظ اجتماعی هرچند خیلی میتونه لطمه بزنه به فرد، ولی میتونیم با یک سری کارهای آموزشی و کارهای پیشگیرانه کمک کنیم به این افراد. حالا مثلا اینکه کارهایی که به این افراد واگذار میکنیم کوچیک‌تر کنیم، یا بشکنیم، تقسیم کنیم به وظایف کوچکتر، یا اینکه زمان بیشتری رو برای فعالیت‌های آموزشیشون اختصاص بدیم، برای اتمام کارهای مدرسه‌شون، برای امتحاناتشون زمانهای بیشتری اختصاص بدیم. برای اون دسته از دانش آموزایی که مبتلا به مشکل در خوندن هستن، از کتاب هایی که همراه نوار هست استفاده کنیم. خب اینا مراکزی که مخصوص این کار هست این پیشنهادها رو میدن معمولا به والدین، به معلم هایی که قراره به این. خب خانم محمدی
پیشنهاد و راهکارتون به این خانواده ها چیه؟ به عنوان سوال آخر انشالله وارد بحث اصلی خودمون بشیم. درسته. این خانواده ها خب از تحقیر کردن بچهشون به شدت خودداری کنن، از مقایسه کردن بچهشون به شدت خودداری کنن، یک زمانی رو به گوش دادن به حرفای اونا اختصاص بدن، اونا به شدت به محبت و بغل کردن، لمس کردن احتیاج دارن، باشون شوخی کنین، قدرتشون و توانایی هاشون رو تشویق کنین و به اونها کمک کنین که از ویژگی هاشون برای جبران اون ناتوانی ها و محدودیتشون استفاده کنن، تحسینشون کنین، از کرامات خوب استفاده کنین، اونها رو همونطوری که هستن قبول کنین و در انتظارها و خواسته هاتون واقع بینانه باشه، بیشتر از توانایی اونا نباشه، چون واقعا احساس درماندگی میکنن. خانم محمدی ببخشید، گذاشتن کلاس های فوق العاده برای این بچه ها خارج از مدرسه و اینا میتونه به هر حال یه کمکی به اینا باشه؟ من عرض کردم خدمتتون که وقت گذاشتن برای وقت بیشتر بگیشن برای آموزش اینا کمک میکنه. ما صدای خانم محمدی رو داخل استودیو نداریم. خب به هر حال این بحث تخصصی ما بود که امشب در خدمت شما عزیزان بودیم. انشالله الان وارد بحث اصلیمون میشیم، میریم صدای بیننده‌ای که مشکلی داشتن و مشکلشون رو برای ما فرستادن، به صفحه فیسبوک فرستادن یا از طریق واتساپ صدای خودشون رو فرستادن، صدای این بیننده رو با هم میبینیم و بعد برمیگردیم در خدمت شما عزیزان هستیم. با عرض سلام و خسته نباشی خدمت شما برادران روزنه. مشکلی دارم، امیدوارم راهنماییم کنید. دختر دبستانی دارم، 8 سالشه. ما با اینکه خیلی تلاش میکنیم و خیلی بهش توجه میکنیم تو تربیتش و حتی تو آموزشش، اما دخترم خیلی کمروه، خیلی کم حرفه و گوشه‌گیره. قبل از مدرسه زیاد اینطوری نبود، ولی این 1-2 سال اخیر بدترم شده. با وجود اینکه تحقیقم کردیم از مدرسه، از معلمش، متوجه نشدیم علتش چیه. دخترمون باهوشه و خیلی هم مؤدبه، اما پیشرفت تحصیلی آنچنانی نداره. انگار چیزی آزارش میده ولی نمیدونیم چیه. لطفاً راهنمایی کنید چیکار کنیم. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز و ارجمند. خب برمیگردیم خدمت جناب دکتر امرای عزیز. دکتر امرا اگر صدای بنده رو دارن، من سلام مجدد دارم خدمت شما. بنده هم از سلام و رحمت دارم خدمت شما و خدمت تمامی دستمزدگان و بینندگان عزیز. دوستای اتاق فرمان اگر صدای جناب دکتر رو یه مقدار بالاتر ببرن داخل استودیو، من صدا رو خیلی ضعیف دارم. خب جناب دکتر، من سوال اول خدمت شما اینجوری شروع میکنم. وقتی میگیم فلان بچه کمروی، منظور از کمرویی چیه؟ و ما در شرع هم واژه‌ای داریم به اسم حیا و شرم. فرق کمرویی با شرم و حیا چیه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله والصلاة والسلام علی حبیبنا رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. اگه اجازه بدید قبل از این نکته من یک نکته بسیار مهمی اشاره کنم که البته جناب دکتر محمدی هم بهشون اشاره داشتن و این قضیه این که واقعیت ها رو اونطوری که هست قبولش کنید. بله. فکر نکنید که مثلا یک مشکلی یا موضوعی که در محیط خانواده این تشکیلات مثلا فرزند ما بهمان ما ضعف معینی داره، یک کمبود معینی داره، ما بنا می‌کنیم که این کمبودها یا واقعا تشخیص پزشکی هست این کمبود هست، یعنی اینی که به اصطلاح ما به خط پایین رسیدیم و این بچه قابل درمان نیست یا مفید نیست. همونطور که اجارتاً خانم محمدی هم اشاره کردن، بسیار از مفکران، دانشمندان افرادی بودن که محیط خانواده، محیط مدرسه، همین لبیسون بنده خدا رو دارن انداختنش دور از مدرسه که این یاد نمیگیره و الان ما به زحمت و تلاشی ایشون هست که زیر نور اصطلاح الکتریسیته داریم همه پیشرفتان رو کسب کنیم. پس واقعیت رو اینطوری که هست
قبولش کنیم و یادمون باشه که خداوند منانی که ما را خلق کرده از اسماء خداوند هست الحکیم. الحکیم امکان نداره چیزی رو بگیره خلق کنه، امکان نداره چیزی رو به کسی ظلم کنه. خداوند عادل هست، خداوند رحمان هست، خداوند رحیم هست. نیاز هست که خدای خودمون رو بهتر بشناسیم و در سایه شناخت خداوند واقعیت‌ها رو قبول می‌کنیم و با قبول واقعیت‌ها اون توانمندی‌های فردی رو شناسایی می‌کنیم. درسته که یک به اصطلاح بچه‌ای ضعف بینایی داره یا ضعف حافظه داره یا ضعف شنوایی داره، اما در این حال خداوند در دری بشاید در دیگری. همین خداوندی که به این بچه این آزمایش رو داده، در واقع به این خانواده و به این فامیل با این آزمایش الهی مورد آزمایش قرار گرفتن، حتی بچه مثلا شل از هر موردی که باشه. بله. این بچه در توانمندی این بچه و خانواده، خود خانواده، تمام اطرافیان، پدر، مادر، برادران، خواهران، در اینها یک نیروهای پتانسیل خداوند متعال قرار داده که این به اصطلاح سردی که جلوی برای خودشون احساس میکنن این سرد رو ازش بگذرن و به اصطلاح به مراتب بسیار بسیار بالایی برسن. به طور خیلی خیلی مختصر مثلا میشه یک مثالی زد. شما مثلا در جامعه میبینید افراد نابینایی هستن. افراد نابینایی رو میبینید که در سطوح علمی به اصطلاح در سطوح بسیار بسیار بالایی هستند. شخصیت‌های بسیار علمی بزرگی رو داریم در مثلا جامعه از شخصیت‌هایی هستند که یکیشون مثلا 9 تا زبان دنیا رو 9 تا زبان زنده دنیا رو به اصطلاح می‌نوشت، می‌گفت، داشت، ترجمه می‌کرد. نابینایی بود که خودش رو ساخته. در این حال ما افراد نابینای دومی داریم که مثلا سر خیابون دستش جلوی مردم درازه. هر دو تا فرد نابینا بودن، هر دو تا فرد خداوند یک نعمتی ازشون رو گرفت، یک توانمندی‌ها و پتانسیل‌های نیرویی در داخل اینها گذاشت. یکی اومد از این قدرت‌ها به شکل درستی استفاده کرد، به شیوه درستی استفاده کرد، شد یک به اصطلاح نام بزرگی در تاریخ. دومی اومد و این توانمندی‌ها رو نشناخت یا نخواست ازش استفاده کنه، این قدرت‌ها رو ازش استفاده نکرد و خودش رو ضایع کرد. پس ما یک کارشی در پدر مادران عزیز دارم، البته با اجازه سرکار خانم محمدی که متخصص در این باره هستن، که ما بذاریم بچه‌هامون خودشون رو کار خودشون باشن. خواهشاً پدر مادران عزیز تحمل مسئولیت‌های بچه نکنید، از این نترسید که بچه‌تون رو بندازید تو دریا که فرق بشه. تا اگر شما بیاید این رو نازش رو بکشید. حضرت این الله عنه یک جمله بسیار زیبایی دارن، می‌فرمایند که بترسید از بچه‌هاتون از زیاد بسیار دلسوزی براشون و هرکاری از بچه بترسی از دلسوزی خودت واسه بچه‌ت بترس که دلسوزی‌های ما، دلسوزی‌های بی‌مورد ما، تدخلات بی‌مورد ما در شخصیت بچه، اون رو ما از بین می‌بریم و زایش می‌کنیم. ما طبیعت فطرت بچه رو می‌بینیم. وقتی که بچه شروع می‌کنه به حرکت، بچه‌ای که هنوز کمتر از 2 سال داره، می‌خواد که خودش به دست خودش بکنه، می‌خواد همه کارا خودش رو خودش بکنه، می‌خواد از پدر نمی‌خواد که شما دستش رو بگیرید. اعتماد به نفس زیادی داره، میخواد این قدرت و فیضی خداوند بهش داده از این استفاده کنه. اون وقتی که ما نمیخوایم که بچه‌مون زمین بخوره، نمیخوایم که بچه‌مون راتش کثیف کنه، نمیخوایم بچه‌مون کار کنه، میایم این قدرت بزرگ توانمندی بزرگی که خداوند اون داده، قدرت فکری رو برش سرد میکنیم، از بینش میبریم و ما میخوایم همه کارا رو بچه‌مون میکنیم. اینجاست که بچه دیگه اعتماد به نفس دست میده و همیشه نیاز داره که به اصطلاح که پدری یا مادری بالای سرش باشه. اینجاست که بچه نمیتونه در مقابل سختی‌های روزگار به اصطلاح مقاومت. برگردیم روی موضوع به اصطلاح بحث خود مطرح کردیم، تجدید به اصطلاح کمرویی و یک مصطلح دیگه یا یک واژه دیگه ما در ادبیات دینی خودمون داریم که اون رو میگیم حیا. بله. و از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم داریم که حیا شعبه‌ای و بخشی از ایمان هست.
یعنی حیا یک چیزی بسیار پسندیده و خوبی هست. حالا این حیا با واژه کمرویی یا خجالت با هم به اصطلاح هم خانوادگی دارن، همخوانی دارن یا نه؟ در حقیقت گرچه که در ظاهر این دو تا واژه به هم نزدیک احساس میکنیم ما که نزدیک هستن، بله. حتی نشانه‌های طبیعیشون هم خیلی به هم شبیه هست. کسی که خجالت میکشه یا آدم با حیایی هست در یک موردی قرار میگیره همچین صورتش فرق میشه، مونهاش سرخ میشه، دست و پشت به لرزی میفته، دهنش خشک میشه، نمیتونه به صلاح حرف بزنه یا قلبش شروع میکنه به تپیدن. این به صلاح ظاهرهای و این چیزایی که ما احساس میکنیم هم در حیا هم احساس میشه، هم در خجالت کشیدن. اما این دو تا مورد زمین تا آسمون با هم فرق. حالا ما میخوام که این در موضوع رو با هم این مقداری سری ساده با هم درکش کنیم بفهمیم. بله در خدمت. حیا وقتی ما میخوایم بگیم حیا یعنی چی؟ ببینید ما افراد رو وقتی میخوایم تعریف کنیم میگیم فلانی آدمی چی هست که آدم پایبند، یعنی بند بودن. یا فلانی برعکسش میگیم آقای فلانی مثلا آدم بی‌بندوباریه. بله. داشتن یه بند، بله داشتن یه بند، داشتن یه مرد، یک حد و حدودی مراعات کردن، این یه چیزی طبیعی است و ما از همه این رو قبول داریم. آزادی حق همه است، اما آزادی من تا جایی است که آزادی شما شروع میشه. من تجاوز کنم از اون حد مرزی که هست. این حد مرز همون به اصطلاح حیاست، همون به اصطلاح پایبندی است، همون احترام هست، همون عقل هست، همون همه این مبانی اخلاقی در اینجا میگنجه. اما وقتی هست که من قدرت حرکتم یا آزادی حرکتم 2 متر هست، من میام 1.5 متر حرکت میکنم، نیم متر دیگه رو به اصطلاح به عنوان احتیاط میگذارم که نکنه که در این نیم متر اخیر اگر من رفتم خدا نکرده من تجاوز کنم به حد دیگری، از حریم شخصی خودم بیرون برم به حریم شخصی دیگران. این محبته رو اسمش رو میذاریم حیا. حیا یعنی چی؟ یعنی مهار کردن چشم و گوش، یعنی ترس زیاد از خداوند متعال، یعنی پوشیدن عیب و ایراده‌های دیگران و سر نکشیدن تو حریم اصطلاح شخصی دیگران، یعنی حفاظت کردن زبان و چشم، یعنی پایبندی به همه خوبی‌ها و آداب اسلامی. یک مقدار پایبندی که شاید در ظاهر هم یه سختگیری به خودمون باشه، این رو میگن حیا. بله. و این چیزی بسیار خوبی هست در همون دکتر رسول اصلا فرمودن شعبه نیست از اصطلاح ایمان و این برمیگرده به یک اعتماد به نفس، یک قدرت کنترل بالا که هر فردی در خودش یک قدرت کنترل داره، همون عقلش هست. اما این عقل در بعضی از افراد این قدرت کنترل یا مهار بسیار حساس هست که این محبته به اصطلاح در حیطه حیا داخل میشه. برعکس این فرد کمرو هست. آدم کمرو، این کمرو ناشی از چی میشه؟ البته موارد زیادی هست که سبب بشه آدم کمرو یا خجالتی باشه، اما مثلا به طور عموم کمرویی برمیگرده به عدم اعتماد به نفس. یعنی اینی که طرف نمیتونه این قدرت به اصطلاح کنترل خودش رو اصلا تصرف در اون رو بلد نیست و نمیدونه که به اصطلاح چیکار کنه، اعتماد به نفس نداره، دلهوره داره، جرأت نداره که به اصطلاح پیش بیاد. اصطلاحاتی که ما در این باب استفاده میکنیم بازار مختلفی و مثلا فلانی طولاک خودش هست، با خودش تنها رو به اصطلاح دوست داره تنها باشه، تنها بودن یا کنار کشیدن از مردم به که امر طبیعی هست، در خیلی از افراد این هست تا وقتی که به حد معقولش هست چیز نگران کننده نیست. اما وقتی از حد معقولش گذشته شد بعد ما احساس میکنیم که این رو مثلا بیماری هست، میشگیری، خجالت کشیدن به اصطلاح. ببخشید در جامعه اصطلاح دیگه هم هست به عنوان میگم فلانی خجالتیه. خجالتی بودن و کمرو بودن یکی یا فرق میکنن با هم؟
کمرویی یا خجالت، اینا رو ما در واقع در جامعه در ادبیات گفتاری خودمون تقریبا یک معنای غریب به هم نزدیک به هم استفاده می‌کنیم. فلانی در خودش سیاق خودش خجالتی هست، معنایی رو دوست داره. همه اینها در حد طبیعیش در هر فردی هست و هیچ مورد به اصطلاح نگران کننده توش نیست. اما وقتی که مرحله حال بهش میرسه، وقتی که فرد فرار میکنه از دیگران، در یک مملکت و دنیای خاص خودش فرو رفته، از واقعیت ها فرار میکنه، جرأت روبرو شدن با واقعیت، با تحمل مسئولیت رو نداره. این به اصطلاح مرحله حادی هست که اینجا نیاز هست درمان بشه که در صورت به اصطلاح عدم درمان و عدم رسیدگی به آن خدا نکرده احتمال داره که طرف رو به نوعی از افسردگی دچار کنه. خیلی ممنون جناب دکتر. بریم خدمت خانم محمدی ببینیم از لحاظ تخصصی و روانشناسی فرد کمرو به کی میگن و کمرویی چیه؟ آیا کمرویی یه نوع مشکل و اختلال روانیه یا نه؟ خانم محمدی در خدمتیم. بله، آقای کریمی شاید بشه برای کمرویی تعریف مختلفی ارائه داد. بله. ولی چیزی که به عنوان یک تعریف کلی میشه گفت اینه که کمرویی یک حالت اجتناب آگاهانه است. یعنی فرد به صورت آگاهانه از برقراری ارتباط و از شرکت کردن توی فعالیت‌های جمعی حالا به علت‌های مختلف اجتناب میکنه. این علت‌ها میتونه احساس عجز بشه از تسلط و مقابله با این قضیه. ولی وقتی در مورد بچه‌ها حرف میزنیم مسئله یکم فرق میکنه. در واقع کمرویی در بچه‌های دبستانی در اکثر مواقع حالا با درجه‌های مختلفی تجربه میشه، ولی خب چون گذرا هست خیلی بهش پرداخته نمیشه، فقط گاهی که نهادی نمیشه و تبدیل به یک معضل میشه مورد توجه قرار میگیره. خب خانم محمدی این قضیه شایع بین بچه‌ها یا فقط مثلا عده معدودی از بچه‌ها این مشکل رو دارن؟ معمولا طبق آمار 70% این تجربه رو دارن، ولی فقط در 10% اونا این نهادی نمیشه و تبدیل میشه به یک مشکل. بله. و حالا گاهی که نهادی نمیشه تبدیل به یک معضل و مشکل میشه مورد توجه قرار میگیره. واقعیت اینه که در مورد بزرگترها هم قضیه فرق میکنه، یعنی اکثر بزرگترها هم در یکی از مقاطع از عمرشون یک دوره های از خجالتی بودن و کمرو بودن رو تجربه میکنن. اما تجربه اول بچه‌های دبستانی یا همون به قول خودمون سال اولیا به خاطر رویایی با جامعه و اینکه تنها هستن باعث یک اضطراب و هراس و خجالت میشه که ناشی از ترس هست. همونطور که در برنامه قبل بهش اشاره کردیم به خاطر اینکه وارد یک محیط جدید میشن و افراد جدید رو میبینن و به خاطر نوع تعاملات هست، به خاطر اتفاقاتی که در انتظار کودکه. این قضیه به علت اینکه بچه‌ها سازگاری بالایی دارن و در تطابق قدرت دارن، یعنی اینکه میتونن خیلی سریع با محیط مطابق بشن، خیلی زود حل میشه و این کمرویی از بین میره. یعنی قبل از اینکه نهادینه بشه رفت میشه. ولی مشکل وقتی به وجود میاد که این بچه قادر نباشه که با محیط و فضای جدیدش اخت بشه. بله. در این حالت این دانش آموز اصطلاحاً دچار کمرویی میشه و به خاطر این ناتوانیش سعی میکنه که به گوشه بره، به انزوا بره و از فعالیت‌های جمعیش، از دوستی‌هاش، از همکاری کردن ها، از بازی های دست جمعی دوری کنه و حتی در ارتباط با معلمش هم گاهی معذبه و دچار ناراحتی میشه. خانم محمدی باز این مشکل خانواده ها میتونن اینو تشخیص بدن یا حتما باید بچه بره مدرسه اونجا معلم ها تشخیص بدن؟ آقای کریمی گاهی کمرویی از دوران خیلی سنین خیلی پایین قابل تشخیصه. و والدین قشنگ میتونن علائم کمرویی بودن و خجالتی بودن رو که بچه هاشون
ببینن و گاهی این مشکل بعد از ورود به محیط آموزشی به وجود میاد. حالا انشالله در ادامه حرفم میخواستم اتفاقا اشاره کنم به این قضیه که اگر قبل از وارد شدن به محیط آموزشی و مدرسه باشه چجوری قابل تشخیصه و چه کارهایی میتونیم بکنیم، و اگر بعد از وارد شدن به مدرسه این احساس، این علائم در بچه به وجود بیاد، نشونه چیه و چجوری باید برخورد کنیم. که معمولا اگر بعد از سن مدرسه باشه مشکل یا از آموزش و اجتماعی شدن و آموزش های والدینشه که سعی نکردن بچه‌شون رو آموزش بدن و نقش پذیری و اجتماعی شدن رو بهش یاد بدن، یا اینکه یک مشکلی از درون بچه رو ناراحت میکنه، یا مشکل از محیط آموزشی هست که حالا به صورت بازتر ما در موردش حرف خواهیم زد انشالله. خانم محمدی، اگه ما ظاهرا به قضیه نگاه کنیم معمولا باید دختر خانوما خجالتی تر و کمروتر باشن. خب آماری در دست هست نسبت به این مشکل که بین پسرها یا دخترها کدومشون بیشتر با این مشکل دچار میشن؟ از خدمتتون که بله، همونطور که شما اشاره کردین بین دخترها به خاطر مکانیزم زیستیشون، به خاطر رویی خیلی حساسشون این قضیه بیشتر از پسرها هست. البته در دوران یا در سنین پایین، ولی در بزرگسالی مردها بیشتر خجالتی بودن و کمرو بودن رو تجربه میکنن، ولی در سنین پایین بله دختر خانم‌ها به خاطر رویشون، به خاطر حساسیت بیشترشون بیشتر این قضیه رو تجربه میکنن. و جالب بگم که بچه‌هایی که تک فرزند هستن یا بچه‌هایی که بچه اول خانواده هستن یا بچه‌هایی که غیر از این مشکلات زمینی دیگه هم دارن، این قضیه خجالتی بودن و کمرو بودن در این بچه‌ها هم بیشتر نسبت به بقیه بچه‌ها. بله، ممنون از شما. خب برمیگردیم خدمت دکتر امرای عزیز. جناب دکتر، بعضی از پدر و مادر هستن متاسفانه یه عادت خیلی بدی دارن، اونم اینه که به بچهشون برچسب میزنن. یعنی خدایی نکرده یه مشکل کوچیکی داشته باشه فوراً یه برچسب آماده‌ای دارن، بچه من خجالتیه، بچه من کمروه. این برچسب زدن ها روی بچه ها چقدر میتونه از لحاظ روحی روی بچه تاثیرگذار باشه و آیا واقعا برای آینده این بچه این برچسب زدن ها خطرناکه؟ بله، ذهن انسان اون چیزی که به صلاح میشنوه این رو به عنوان یک برنامه برداشت. وقتی ما مثلا بچه رو تشویق میکنیم این بچه شکر میشه. این تشویق کردن به صلاح وقتی ما میگیم این استاد هست یا مثلا خیلی بلند هست، خیلی بچه من خیلی باهوش هست، این بچه در خودش این به صلاح یک انفعالات عقلانی درش موجود میاد که بهش میگه که بله من این توانمندی رو دارم. اگر هم به صلاح این در خودش به صلاح این قدرت نباشه، با تشویق این خودمخور در این ایجاد میشه. وقتی من میگم که من این چیز رو میتونم حفظش کنم، در 2 ساعت من حفظش کنم، وقتی من این درسی رو میخوام بخونم به نیت اینه که به این دلیل که میخوام حفظش خواهم کرد. وقتی اصلا همون صفحه رو من 1000 بارم بخونم نخوام حفظش کنم، خب حفظ نخواهد شد. به همین صورت وقتی که ما بچه‌مون یک توسری میزنیم، وقتی که ما میگیم سرپوستش میزنیم به مردم، این به بسیار خیلی هست نمیفهمیم و نتیجه در ذهن بچه این برنامه‌ریزی شده میشه، مثل کامپیوتری که وقتی شما روش به صلاح پیام میدید، چون برنامه‌ریزی کامپیوتر این هست که در مقابل این پیام تجارب نشون نده. وقتی که یه پیامی از طرف کامپیوتر در شما میاد که این مشکلی هست قابل قبول نیست. به همین صورت وقتی ما میخوایم به بچه‌مون به صلاح بگیم که این نفهمه، خب این بچه تو ذهنش کاشکی میشه که من نفهمم. وقتی میخواد بخونه، خب از به صلاح جمعه مخش انگار یه پیام میاد که بله تو نفهمی، یه ارور میده، به صلاح یه ارور میده که شما این مورد براتون قابل فهم نیست. وقتی ما بچه‌مون رو خوش میدیم، اینجا بعضی موارد هستن که در واقع شخصیت بچه رو خوب میکنن، بچه رو داغون میکنن، مثل یک توکی هست که شما میزنید اون تغییر بچه. وقتی بچه رو مثلا خوش میدید، بهش میگید که نمیدونم تو مثل احترام حیوان هست، به یک حیوان اون رو شباهت میدید یا خوشحال این شخصیتش خوب میشه.
وقتی بچه رو قیاس میکنید به دیگران، تو چی هستی؟ بچه فلانی رو نگاه کن، بچه ایرانی رو نگاه کن، خواهر رو نگاه کن، برادر رو نگاه کن. اون توانمندی‌هایی که هر فرد یک شخصیت خاص خودش داره. ما میگیم نه که قدرت به اصطلاح حافظه‌ام زیاده، اما قدرت یه موردی من در حال یکیه که اگر همه انسان‌های کوکی همدیگه بودن که چند به اصطلاح زندگی نمی‌گشت. این به خدایان متعال هر کسی رو یک نعمتی داده. مثلا غیر از این نعمتی که شما ما در کنار هم یک تکامل اجتماعی رو در جامعه وجود می‌بینیم. اما وقتی که شما می‌بینید حس خودت رو به وقت من می‌کشید، حس بچه رو به وقت من می‌کشید. من در حس ضعیف هستم، اما در مثلا ریاضیات من نیستم. خب شما این قدرت‌ها، توانمندی‌ها، ذوق سلیقه، میلات هر فرد باید اون میلات رو شناخت و اونها رو باور کرد. وقتی ما اونها رو مقایسه میکنیم با این دیگه و دیگه باید به بچه سختش میزنیم، خب در واقع ما بچه این قدرت‌هاش رو داغون کردیم. اون چیزی که در توانش نیست ما روز کار میکنیم. این رو خیلی از خانواده‌ها مثلا این اشتباه مرتکب میشن. حالا بچه من در زبان مشکل داره، اما در ریاضیات 20 یا در همین میخوام که هر بچه باید ادبیات بخونیم. خب ادبیات مثلا نظر بیشتر مسائل فلسفه داره، چون نظرم برای مهندسی داره. یا بچه همسایه رفته مهندسی خونده، من میخوام که بچه من مهندس بشه، بچه من پزشک بشه. بچه باید شناخت نیروهای بچه رو ببینیم، قدرت‌هاش رو ببینیم، در همون مسیری که هست، در همون مسیری که توانمندی‌هاش هست، در این مسیر سرش بدید. این میشه برای خودش در این بسیار فضای خودش یک معرفه. جناب دکتر ببخشید اگه خدایی نکرده مثلا بچه کوچیکی یه معضلی مشکلی از این مشکلات رو داشته باشه، بعد پدر و مادر بیان اینو تشویق کنن، یک نوع اعتماد به نفس کاذب در این بچه درست نمیشه، در صورتی که واقعا در توان این بچه نیست، ولی خب پدر و مادر میان هی تشویقش میکنن تو فلانی هستی، اینجوری هستی، اینجوری هستی. بعد یه نوع چطوری بگم دوگانگی شخصیت، یک نوع اعتماد به نفس کاذب، یعنی خودش میدونه در داخل وجودش میدونه که من توانایی اینو ندارم، ولی پدر و مادرش اینو بهش تلقین میکنن. بحث من اینه، واقعا این خودش برایش مشکل نمیشه دچار اعتماد به نفس کاذب بشه؟ من میگم که هر بچه یه نابغه است. هر بچه‌ای که متولد میشه یه نابغه است. در رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمایند کل مولود یولد علی الفطرة. هر مولودی در فطرت و کمال انسانی خلق میشه. این پدر و مادر و جامعه هستن که اون رو منحرف میکنن. همه بسیار عقیده و باور منحرفش میکنن، در سلوک رو منحرفش میکنن، در توانمندی‌هایی که درش هست این رو تفکیک میکنن، این رو از بین میبرن. بله ما میتونیم که بسیار بچه‌مون رو صرف بگیم، تشویقش کنیم که در اون حالی که ما خوشمون بیاد بره. اون یه بچه یک به تشویق ما به بسیار انگیزه آفرینی‌های ما بچه هم دیگه که موفقیت‌های دست داره میکنه، اما اون موقعی که ما میکنیم اون نمیشه. اما ما نه به بچه توانمندی‌های بچه‌مون رو شناختیم. این یک منظوری است که ما در آموزش پرورش خودمون داریم. ما در آموزش پرورش معلمی که می‌بریم به آموزش پرورش چیکار می‌کنیم؟ آقا سرباز معلم می‌گیریم. سرباز معلم یعنی چی؟ یعنی کسی که دیپلم داره، یعنی دیپلم رسالت دیپلم قبول شده، مثلا مثلا دانشگاه از نظر رسالت توانمندی‌های آموزشی بسیار پایین است، در اون بریدیشی بود، در اون فلان. این می‌خواد بره سربازی، خب سربازی می‌خواد بره چیکار کنه؟ خب یک خدمتی میکنه به جامعه. میتونه بسیشی بچه‌های قدرت‌های آینده جامعه، بنیان به صلاح سنگ بنای جامعه رو میدیم دست بدیم. این چیکارش خواهد کرد؟ این میاد به همین به صلاح کنزنی که نافهمی خودش، همون شکست‌های خودش، همون باورهای منفی که رو خودش هست، این باورهای منفی رو تبدیل میکنه به این به صلاح خشت بنای جامعه. مثلا در اول رابطه محکج تا سوریه هست دیده. در مقابل این مثلا وقتی ما میخوایم بریم ژاپن رو نگاه کنیم، ژاپن باید کسی که میره استاد کودکان حداقلش باید دکتر باشه. و مثلا در استاد مدرسه باید دکتر باشه. بزرگترین تخصص‌ها در سطح پایین جامعه کار میکنن. البته الان ما اگر بگیم که دکتر دانشگاه دکتر داره، اگر بیاید شما در مدرسه ابتدایی درس کنید می‌بینید توضیح تحصیل می‌کنید. در حالی که اگر ما برای دانشگاه لیسانس رو بفرستیم هیچ مشکلی پیش نمیاد. این لیسانسیه ما
چون که به صورت تفاوت معینی داره میتونه فضای آموزشی معینی رو برای دانشجوی دانشگاهی مشخص کنه و دانشجو خودش خودش رو بالا بکشه. در حالی که من برای به صورت سطوح قانون آموزشی نیاز به کسی رو داریم که این سطوح رو بتونه هضم کنه، کسی که به صورت بار علمی، بار درک، بار به صورت شناخت به صورت روانپزشکی، شناخت جامعه شناسی، شناخت انسان شناسی بسیار بسیار بالا باشه تا بتونیم که به صورت بچه ما رو به یک شیوه بسیار بسیار درستی تربیت کنه و این که ما در به صورت قدرت سرمایه‌ای جامعه در واقع همین جوان‌ها و همین نوجوان‌ها هستن. متأسفانه جامعه اصلا مشکل جامعه ما مشکل دیگه نیست. ما اصلا اون چیزی که برای ما نعمت هست، اون چیزی که در اصطلاح جوامع مدرن اون رو به عنوان یک سرمایه تلقی میکنن برای ما یک معضله اجتماعی هست. ما معضله رو بابا بچه‌هامون زیاد شدن دوستان بچه‌ها چی آقا بیاید جلوی بچه آوردن رو بگید که بچه زیاد شده نمی‌دونید به صورت راه چطور کنترلش کنیم. ما به بچه بوده بسن به عنوان یک زمان نگاه می‌کنیم به عنوان یک چوپون هست. این مسئله بسیار بسیار حادی هست که ما متاسفانه در جامعه داریم. این مسئله استفاده مواردی که بچه رو داغون میکنه و این رو مثلا ما در خانواده‌ها به کثرت مشاهده میکنیم. مسخره کردن بچه در اصطلاح مسخره کردن از شکل‌گرافی بچه میشهش رو ببینیم بیشترش مثل تیره دماغش رو ببینیم ها بیمیتری شده شکل‌گرافی بچه رو به مسخره میکشیم یا بچه رو مثلا این تهمان‌هایی که مثل مدل دیکتاتور منش هستن میکشنه پدر تو در سر تو میشکنن این چیز جبار هستی یا بسیار برد یا مادر یا مثلا یک آموزش‌های بسیار نادرست رو به بچه تلقین کردن بعد رو مرد که این کارا رو نمی‌کنه مرد نگه گریه می‌کنه اون مرد گریه نمی‌کنه ما می‌گیم گلاس پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم به صحابه می‌فرمودن که لو تعلمون ما اعلم لبقیتم کثیرا ولبقیتم قلیلا اگر می‌دونستید این چیزی که من می‌دونم گریه زیاد می‌کردید کم می‌کردید یا حضرت علی‌بکر اصلا مشهور بود رضی الله عنه به اصطلاح زیاد گریه ترس از خدا این هستی یک مفاهیم اشتباه رو وقتی ما به بچه تحقیل میکنیم یا تکرارش میکنیم مادرهایی که میگن این بچه ما دیوونه هم کرد که مثلا تو گرده نشستی میگه دیوونه هم نیست هیچ برزن نیست اما وقتی که این رو به اصطلاح بچه میگید بچه اصلا که داریم چیکار میکنیم انگیزه بی‌تربیتی رو در بچه تقویت میکنیم وقتی هر وقت بچه مثلا میخواد که یه مقداری حوصله‌اش سر رفته کسی بهش توجه نمی‌کنه می‌دونه الان در رسانه مختلف دستش هست این که ما فکر بچه‌هامون نمی‌فهمن این برمیگرده به نفهمی خودمون بچه خیلی می‌فهمه و اینم دلیلش هست که هر وقت رسانه مختلفی که در مورد همه بحث بچه هست هر وقت بکاره به صلاح به پروموکود رو در نراش رو در بیاره به یک دکمه به یک حرکت به صلاح چیزی که می‌بینیم این مختلف رو کی دست بچه داره؟ با همون مثلا آموزش غلط می‌کنیم. این رو که ما وقتی می‌خوایم حتی یک اشتباه رو در بچه تصحیح کنیم با عقل بچه حرف بزنیم با عاطفه از همون که با عاطفه‌اش حرف بزنیم با عقلش هم حرف بزنیم وقتی میگیم مثلا پسر میخواد که با بچه همسایه بازی کنه نه چرا بکنم؟ گفتم نه خفه شدشی اینجا نشد جواب وقت اینو میخوایم بگیم که بله دستتون بکن دستتون نکن دیگه رو الان بازی این خسته میایی بعد مرده میگیریم میخوابیم نمیتونی مشکل بریسی نمیتونی فردا مثلا که اون موقعی بینم بچه رو باید قانع کرد جناب دکتر درسته؟ قانعش دقیقا قانعش کنی برای موردی هست که متاسفانه سر زبان بسیاری از مادران عزیز هست دعایی کردن برای بچه بعد دعای بد کردن نفرین کردن بچه این اصلا بودی آینده بچه رو هم داغون میکنه جلو از این که مثلا آیا دعای شما نزد خدا قبول میشه یا نمیشه شما دارید این به اصطلاح ساختار عقلی بچه برنامه‌ریزی اشتباه میکنید که بچه تو بری که دنبال نون بگردی و نداشت نکنید این بچه در آینده هم همین احساس میکنید این نفرین آور رو دنبال
این احساس خودش باعث میشه که اون رو به اصطلاح از خیلی از موفقیت‌ها این رو بندازه. هر موردی که براش پیش میاد فوراً به اصطلاح عقلش پیام بهش میده که این درد و همون مثل مادر خداوند 300 سال پیش واسه همچین دعایی میکرد. این به اصطلاح یک شبح، یک حیولا دنبال این بچه هست و اون رو نمیذاره به اصطلاح موفقیت‌ها برسه. بله. این موردی که شما به اصطلاح اشاره کردیم که این به اصطلاح آبروریزی کردن بچه، آبروریزی بچه رو جلوی مردم بودن، کیفش کردن، ترکوز دادن که خواست در بین جمع یا در بین دوستاش یا در بین بزرگتر از خودش و کوچکتر در هر جمعی که باشه، این کلاً بچه رو و شخصیت بچه رو تحت سوال قرار میده و راه میشه. بله، ممنون از شما جناب دکتر عزیز. خب برمیگردیم خدمت خانم محمدی. خانم محمدی سوالی رو برای شما فرستادن. سلام و خسته نباشید خدمت شما و اساتیدتون. یه سوال داشتم هم مطرح کنید. یه برادرزاده دارم به شدت شیطون و پر جنب و جوش هست، همه رو کلافه کرده، بی تربیت نیست، اما گاهی اثر شیطنت و ورجه ورجه به خودش یا دوستانش آسیب میرسونه. وقتی بهش میگن نکن یا بشین 5 دقیقه دوباره شروع میشه. چه کار میشه باهاش کرد؟ لطفاً راهنمایی کنید. من سلام عرض میکنم خدمت این بیننده و باید بگم که این بچه‌ای که ایشون دارن بهش اشاره میکنن با این توصیفاتی که هرچند کوتاه نوشتن یک بچه اکتیو و پر انرژی هست و بهترین روش اینه که به انرژی این بچه خط بدیم، یعنی یک جهت بدیم به انرژیش برای اینکه این انرژی تخلیه بشه و همونطور که نوشتن باعث آسیب و صدمه به خودش و دیگران نشه. مثلا میتونیم از ورزش کمک بگیریم، از ورزش های پر جنب و جوشی که باعث میشه که انرژی تخلیه بشه و اینکه اشاره کرده بودم که بی تربیت نیست و خشونت نداره خیلی جای امیدواریه. میتونن از بازی ها و ورزش های جمعی کمک بگیرن و شرکتش بدن در این بازی ها که هم انرژیش تخلیه بشه و هم رفتار و تعامل رو یاد بگیره برای تقویت رفتار اجتماعیش. سعی نکنیم بهش برچسب بزنیم به اصطلاح شیطنت داری یا کلافمون کردی، با یک کاری اون رو مشغول کنن. یعنی وقتی که میبینن که فعالیتش دیگه خیلی زیاد شده، به صورت غیر مستقیم یک مسئولیتی رو بهش بدن که انجام بده و به صورت مقطعی انرژیش رو یک جور دیگه تخلیه کنه. جای نگرانی نیست. معمولا بچه‌ها شیطنت دارن. امیدوارم که یک جهت خوبی به انرژی بچه‌شون بدن و اون رو سرکوب نکنن. خب خانم محمدی، برگردیم به موضوع خودمون، مشکل بیننده عزیزمون. شما به صورت کلی دلایل بروز این مشکل برای این بچه در این خانواده را چی میدونید؟ خب دلایل زیادی باعث کمرویی یک بچه میشه، یک بچه دبستانی. ما معمولا عوامل رو به 3 قسمت تقسیم میکنیم. یا عوامل فیزیکی هست، یا مربوط به محیط خانواده هست، یا مربوط به محیط آموزشی. بعضی مواقع یک نقص عضو، یک کمبود باعث احساس خجالت و کم کفایتی میشه. پس اگه بچه به علت یک نقص، حالا در اعضاش، در ظاهرش یا در نحوه صحبت کردنش، مثلا یه لهجه خاص یا نداشتن تسلط به زبان رایج که همه دارن باش به اون زبان حرف میزنن، باعث کمرویی میشه. اما اگه بخوایم به دلایل خانوادگی اشاره کنیم که از اصلی ترین دلایل کمرویی هم هست، میشه به مشکلات تربیتی و همینطور وقایع و رویدادهایی که توی خانواده اتفاق میفته میتونیم نام ببریم. معمولا بچه‌های خانواده های کم جمعیت، همونطور که گفتم تک فرزندها یا بچه‌های اول به خاطر حساسیت زیاد والدینشون، به خاطر نازپروردگی زیاد، به خاطر اینکه والدینشون بیشتر از حد
با اندازه مراقبشون هستن، این بچه ها کمرو میشن، به خاطر اینکه والدینشون قدرت مراقبت رو از خودشون بهشون یاد ندادن و تعامل بدون والدین با مردم و در محیط های جدید رو از بچه هاشون گرفتن و بچه میترسه که اگه در کنار اونا یک حامی نباشه دچار شکست و بحران بشه. پس مراقبت های افراطی و نگرانی ها و تذکرات زیاد میتونه اعتماد به نفس بچه رو بگیره و اون رو به تنهایی و در محیط های اجتماعی دچار کمرویی بکنه و باعث خجالتی بودنش بشه. بچه‌هایی که در دوران بچگیشون در محیط های ایزوله و همچنین محیط های غیر واقعی و متفاوت با محیط واقعی و اجتماعی پرورش پیدا کردن یا با کارتون ها و قصه ها و افسانه هایی که خیلی غیر واقعی هستن یا با اسباب بازی های خیلی عجیب و غریب و پردرق و برق بزرگ میشن، وقتی وارد اجتماع میشن، وقتی وارد محیط واقعی میشن، وقتی وارد یک جامعه مثل مدرسه میشن، این تفاوت رفتار و دیدگاه رو نمیتونن هضم بکنن و دچار سرخوردگی میشن. پس ما میگیم افراط در هیچ چیزی نتیجه خوبی نداره. یک تغییر هم در فضای خانوادگی هست، مثلا طلاق یا مرگ یکی از اعضا، مثلا از دست دادن یکی از والدین یا به دنیا آمدن یک بچه دیگه که ما میبینیم که وقتی یه بچه دیگه به دنیا میاد توجه و تمرکز از روی اون بچه برداشته میشه و اون رو دچار خلأ عاطفی میکنه یا فکر میکنه که ترک شده و دچار بی‌مهری، یعنی مورد بی‌مهری قرار گرفته که باعث ناراحتی و سرخوردگی کمبریش میشه. خانم محمدی ببخشید، در اکثر خانواده‌ها خب همه که ماهواره دارن و کانال‌های تلویزیونی هم مخصوص بچه هاست که کارتون پخش میکنه، یا در اکثر خونه‌ها بازی‌های پلی استیشن و به هر حال نمیدونم ایکس باکس و اینا اکثر خانواده‌ها دارن. بازی‌های خاصی هست که یعنی بگیم نسبت به اونای دیگه واقعا مضر باشه برای بچه‌ها، چون نمیدونم حالا دقیقاً چقدر نظارت میشه به بازی‌هایی که تولید میشه یا کارتون‌هایی که تولید میشه، واقعا اینا میتونه تاثیرگذار باشه از لحاظ روانی روی بچه؟ بله، من همیشه به تاثیر رسانه تاکید کردم و الان هم دوباره حالا که شما ماهواره و کانال های ماهواره‌ای که مخصوص بچه‌ها هستن، چه بازی هایی که بچه‌ها ازش استفاده میکنن خیلی تاثیرگذار هست. خب بازی های کامپیوتری باعث میشه که بچه از محیط و پیرامونش بیخبر باشه و غرق در یک قضیه‌ای که به شدت تاثیرگذار روی روحیه‌اش، روی شخصیتش، روی حالتهای عاطفی مثل پرخاشگری و روی انزواج. بله، من اشاره کردم استفاده از بازی‌هایی که غیر معمول هستن، بازی‌هایی که اسباب بازی‌های حتی غیر معمول باعث میشه که بچه این تعامل اجتماعی رو یاد نگیره و تاثیرگذار هستن میزان کمرویی و درست یاد نگرفتن تعامل و درست اجتماعی نشدن. و ما میتونیم از بازی هایی که فیزیکی هست، بازی هایی که جایگزین و مناسب، جایگزین های مناسبی هستن استفاده کنیم و حتی ازش به عنوان آموزش استفاده کنیم برای اجتماعی شدن. یعنی بازی ها هم میتونن نقش مخرب داشته باشن، هم کمک کنن به بچه در جهت اجتماعی شدنش. بله، ممنون از شما. جناب دکتر، سوالی رو داریم خدمت شما. نوشتن اگر بچه دار شدن در سال اول ازدواج برای حل شدن مشکلات و اختلافات بین زن و شوهر درسته؟ بسم الله الرحمن الرحیم. این که به اصطلاح یک خانواده یا یک زوج در فکر بچه دار شدن باشن، خب فکر بسیار خوبی هست و بله بدون شک تأثیر بسیار بسیار عمیق و جدی داره روی تحسین روابط عاطفی بین پدر مادر. البته این در موردی هست که به اصطلاح مسائل حادی نباشه، چون که در به اصطلاح یک نوع برخوردهای عاطفی یا یک نوع برخوردهای طبیعی بین
زن و شوهر در ابتدای ازدواج چیز بسیار طبیعی است. اینکه دو نفر که عادت کرده بودن به یک شیوه معینی از زندگی اومدن و یه مسئولیت‌های بزرگی، مسئولیت‌های خانواده روشون رو داشته شد، یه فرهنگ‌های وارداتی این فیلم از تلویزیون و فیلم‌ها اینها براشون یک تصوراتی مغلوطی رو اونها به خودشون دادن، قضیه نمیدونم تدخلات دیگران، شخصیتشون الان با یک حرف دیگران احساس میکنن که به حریم شخصی اونها تجاوز شده، کسای دیگه‌ای به صورت گونه مداخلت میکنن. یک همچنین حالت‌های ناموجودی در به طرف هست، وجود یک نوع اختلافات سطحی اینها خیلی طبیعی هست، اما وقتی هست که احیانا این اختلافات بسیار عمیق میشه که بعد میگرده به یک نوع شاید بیماری هایی که یکی از طرفین داره یا هر دو تا دارن. اگر نتونستن این به اصطلاح موضوع رو خوب درک کنن و از ابتدای کار احساس کردن که مسیری رو انتخاب کردن اشتباهه، این رو باید اول این مشکل رو از مرحله حاد بودنش بگذارن و مرحله طبیعی باشه. اگر این اختلافات حد طبیعی بود، فرزند در اصطلاح وجود فرزند در خانواده یک انقلاب پا میکنه، انقلاب عاطفی خیلی عمیقی و زن و شوهر به هم دیگه وابستگیشون خیلی بیشتر میشه، حتی احساس میکنن که در مقابل این فرزند، در مقابل آینده این مسئولیت دارن و باید خیلی گذشتن به خاطر حفظ آینده این فرزند. در این مورد خیلی خوب هست که فکر اصلاح بچه باشه. بله، ممنون از شما استاد. پدر و مادرها چقدر باید بچه‌هاشون رو به خودشون وابسته کنن و آیا حد مشخصی از لحاظ شرعی برای این قضیه هست و از کی باید بچه‌ها رو وارد جامعه کرد؟ بله، همون جمله زیبای حضرت علی رضی الله عنه من اجازه میخوام که بار دیگه تکرارش کنم که ایشون فرمودن اشفقوا علی اطفالکم من اشفاقکم علیهم، دلسوز بگیرتون بسوزه برای بچه هاتون از دلسوزی های بیجاتون در حق بچه ها. بگذارید بچه هاتون سختی بکشن تا کسی درد نکشه به موفقیت دست پیدا نمیکنه. ما میگیم نابرد گنج موفق نشود، ناپین همونطور که مثلا انگلیسی هم هست به همین معنا که ممکن نداره شما به موفقیت برسید بدون اینکه به اصطلاح سختی تو زندگی به اصطلاح بچشید. چرا ما می‌خواستیم که بچه‌مون اشتباه کنه؟ چرا می‌خواستیم از اینکه بچه‌مون مثلا وسیله اسباب بازیش رو دوچرخه‌اش رو خراب کنه خودش درست کنه، مسئولیت خودش هست. من ربطی نداره، من چرا دخالت کنم تو مشکلی که برای اون پیش اومده؟ مشکلی برای بچه‌م تو مدرسه وجود داره، چرا من دخالت کنم؟ بذار بچه خودش شخصیت داشته باشه، بتونه مشکل خودش رو حل کنه. من دورادور نظاره‌گر باشم. وظیفه یک مادر این نیست، وظیفه یک مادر این نیست که شمع باشه برای بسرا بچهش بسوزه. کی گفته که مادر باید شمع باشه و داغون بشه، زندگیشو داغون کنه، خانواده‌شو داغون کنه، شوهرشو ضایع کنه برای چی؟ برای اینکه به بچهش برسه و حمایت بیش از اندازه از بچه بکنه، بچه رو بسرا داغون کنه، بسرا ضعف شخصیتی رو در بچه تقویت کنه، اعتماد به نفس رو از بچه سلب کنه. مادرانی که مثلا تو دهن بچه صبح بچه دراز میکشه، بچه مدرسه نیست و اول مدرسه هست، کودکستان رو دراز میکشه، مثلا جلوی تلویزیون چشای به تلویزیون مادر میاد غذا میذاره تو دهن بچهش، مالش رو میکشه، با پندش میکشه، میبردش به صلاح مدرسه، نمیدونم فلان اشتباهی از بچه سر میزنه، انگار که مادر ازش اشتباه سر بده، همه اشتباه که بچه بیشتر مادر همش به صلاح خودش رو داغون میکنه. میدونیم مادرهایی که افسرده ها همچین چرا 2 تا بچه دارن، 3 تا بچه دارن، 2 تا بچه 3 تا بچه داری باید تو 10 برابر یه مادری که بچه نداره شنگول باشه، شاد باشه. چرا که 3 تا 4 تا 5 تا بچه دارن به تو خدمت میکنن، به تو میرسن، جب خانوادگی بسیار طبیعی برای تو ایجاد آرامیشی برای ایجاد کردن. اگر نه بچه سرباز شد، یعنی اینی که بفهم که شیوه تربیتی که اجرا میکنید شیوه اشتباهی هست. پیامبر اکرم صلی الله
الله علیه و سلم می‌فرمایند که لا یحل للمسلم ان یضر نفسه، هیچ مسلمانی حق نداره که خودش رو ذلیل و خوار کنه. یا رسول الله کیه که خودش رو خوار کنه؟ می‌فرمودند که ان یحملها ولا تتحمل، اینه که خود رو مسئولیت‌های بیش خودت بذاری که نمی‌تونی تحمل کنی. مادری که مثلا شوهرش زن هست، برای بچه‌هاش هم به بسیار خود بچه هست، هم مسئولیت‌ها اما بار و مسئولیت‌های بچه بیش مادر هست و اون رو تحمل میکنه، برای بچهش درس میخونه، برای بچهش نمیدونم سوال طرح میکنه، امتحان میگیره، فلان میکنه، انگار که مثلا همین مادری که فردا امتحان داره، همین مادری که بذارید بچه خودش احساس کنه که مثلا مسئولیت داره. جناب دکتر، اکثر خانواده‌ای که بچه‌های پسر یا دختر بگیم 6-7 ساله دارن این مشکل دارن، اونم اینه که مثلا بگیم پدر خانواده ماشین داره، پسر بچه هم دوست داره تقلید کنه از پدرش، اونم میره بدون اجازه پشت ماشین و پشت فرمون، یا دختر کوچیک 6-7 ساله دارن میره تو آشپزخونه به هر حال با گاز بازی میکنه، اجاق گاز رو روشن میکنه، یا میخواد چای بریزه برای باباش برای مامانش، یعنی میخواد یه جورای خودش رو نشون بده. چطور پدر و مادرها چیکار کنن یعنی این بچه رو توجیه کنن، یعنی یه جوری هم توجیه کنن که بچه دچار یعنی یه جورای شکست نشه در این قضیه؟ هیچ وقت به بچه ما نه میخواد اجازه رو روشن کنه، بگه روشن کنه تحت نظارت ما. اگر میخوایم مثلا بگیم که روشن نکنه، بگه واسه چی روشن نکنه، بگیم که مثلا براش ازش میترسیم، نگیم نکن، بگیم که بکن. قدرتی که توش هست بذاریم که مثلا اون کار بچه میخواد که مثلا پشت فرمان بشینه. چرا بچه مثلا دوزکی بره پشت فرمان بشینه؟ چرا بدن نذاره بشه پشت فرمان؟ چرا بهش نده که مثلا الان بچه یه ساله است، یه بچه هم یه روز ماشین رو تو خانم میگیرم، یه روز هم خودش میذاره میگه ببین اینجا این پایین هم بسیار بنده داره، اینجا تو ترمز داره، پاک نمیرسه. خب یکم بهتر شدی، پاک یکم بهتر بیشتر داره، سر بیشتر بخور، بهتر زنبی دیست داشته باید درزش خود برمون میشی، ماشین مال خودته، این هم کلید دست خوده، پاک نمیرسه. خب وقتی رسید که شما خودم بزرگ میدم بمونید. بله. مادر هم همینطور بچه رو تشکیل کنه. بچه دیگه در شستن رسولا ظرفا در پختن بگیم به رسولا مادرش کمک کنه. همین رسولا اشتباهاتی که ما در رسولا از باب یک نوع دلسوزی بیمورد، از باب یک نوع رسولا همینطور که حضرت علی رضی الله عنه فرمودند اشفاق و دلسوزی بیمورد از خودمون نشد میدیم، اون قدرت‌ها و توانمندی‌های بچه رو از بین می‌بریم. مادری که وظیفه‌اش این هست که بیاد بچه رو بعد اخلاق بالا تربیت کنه، بچه رو بعد باورهای درست و ایمان به خدا تربیت کنه. این به قضایای اعتقادی، قضایای باورها، اینها رو گم کرد. همین موضوعی که الان مثلا شما بهش اشاره کردید که بازی‌های مثلا کامپیوتری، بازی‌های کامپیوتری این سرعت عملی که در بازی‌های کامپیوتری هست، این بچه رو به یک پروگرام دیتا می‌کنه. این سرعت عملی که بیشتر من نمی‌تونم بهش برسم، انگار که یک نوع تو سری داریم ما به بچه می‌زنیم، بچه بیشتر میشه و احساس به صورت یک نوع شکست می‌کنه. در حالی که ما خیلی قدرت‌ها و توانمندی‌های در فرهنگ خودمون داریم، فرهنگ پتانسیلی که فرهنگی خودمون که ما اینو نشناختیم، ها نشناختن، رسانه‌های ما هم نتونستن به این مسئله برسن که ای کاش مثلا شرکای توحیدی بود در این مسئله مقدار سرمایه‌گذاری کنن و کار کنن. قضیه به اصطلاح شناخت الگوها، ما بچه‌مون الگو نتونستیم بگیم و در حالی که ما الگو داریم. تاریخ ما از پیامبران خدا گرفته تا به اصطلاح شاگردان مکتب رسالت و تا به امروز شخصیت‌هایی که در سال دین و پایبندی دین تربیت شدن و خودشون شخصیت‌هایی شدن، همه اینها رو ما داریم. غرب وقتی میاد برای ما نمیدونم جورو درست میکنه برای خودش، نمیدونم میاد های زنبورن اثر درست میکنه یا نمیدونم تا این چیز درست میکنه، بخاطر اینکه نداره. اون وقت ما همه به اصطلاح اشتباهاتی که اینها انجام میدن رو میاریم تو جامعه خودمون با عنوان یک نوع پیشرفت تلقی میکنیم. اشتباهات غرب در غرب ما رو چشممون میگیره، اون قدرت‌ها در اون تکنولوژی در اون پیشرفتش رو نمیبینیم، اشتباهاتش رو میبینیم، میکنیم اونها رو نشخوار کنیم و همین که به اصطلاح بچه‌هامون دچار به اصطلاح
معضلی میشن. اینجاست که ما باید بچه‌مون رو با خودمون همراه کنیم. پدر مادر بعد از اینکه به اصطلاح بچه عمرش 7 سال رسید مثلا کم کم شروع میشه بچه میشه دوست پدر و پدر هم یکی از وظایف پدر این هست که بچه رو با خودش در مجالس بزرگترها شریک کنه، ببره تا بچه بدونه که چطور بزرگ فکر کنه. بچه‌هایی که بزرگ میشه بچه در محیطی که هست رشد میکنه. بچه‌ای که مثلا 15 سالشه اگر ما این رو بذاریم در یک کودکستان همیشه این بچه به صورت افت دید پیدا میکنه. دیدش میشه مثل بچه‌های کوچیک به صورت کودکستانی. در حالی که مثلا بچه 7 ساله رو ما دیدیم در یک مجالس بزرگترها احیانا نه همیشه احیانا مثلا اینکه حتی به صورت بازیش رو ضایع کنیم، نه خیلی فرصت‌های استثنایی به بچه بدیم در مجالسی که هست تا یاد بگیره چطور به صورت اجتماعی بشه، چطور با دیگران حرف بزنه، با بزرگترش حرف بزنه. ببخشید اشاره‌ای داشتید به کارتون ها و این قضایی که فرمودید. چقدر این کارتون ها یا بازی هایی که هستن داخل به هر حال لپتاپ و سیستم های دیگه چقدر میتونه تاثیرگذار باشه روی اینکه بچه کمرو بار بیاد یا عکسش؟ در حال بازی هایی خیلی خیلی به اصطلاح سرعت عمل داره، بازی هایی که خود واقعی هست. مثلا این بازی ها بچه به اصطلاح بیشتر بچه موشگیر میکنه، یک نوع شکست در بچه به وجود میاره، احساس میکنه که من هرگز نمیتونم با این سرعت عمل کار کنم، من نمیتونم اینطور باشم. بچه‌ای که مثلا بازی هست که من میدونم بازی جنگی و خشونت هایی که هست اینا به اصطلاح زیاد هست، این بچه هایی به خشونت دعوت میکنه، همش زدن هست، همش کشتن هست. این به اول اینی که به اصطلاح در غرب باشه اینها متاسفانه از غرب اینها میگیریم. فرهنگ غرب اصلا فرهنگ جنگ هست، همیشه بکش نمیدونم همین جنگایی که هم تو از جهان هست، هر جا که نگاه میکنی جنگی هست، پشت صحنه رو میبینی کی هست، کی از کجا آب میگیره، چون فرهنگشون اصلا اساساً در همین هست، از دیانتاً در همین هست. وقتی که شما میرید ادبیات قدیم غرب رو میکنید چطور یک تئاتر به وجود اومد، چطور همش در فرهنگشون جنگ خدایان هست، جنگ نمیدونم زمین و طبیعت با خدایان هست، جنگ نمیدونم فرشتگان با خدایان هست. از اساس فرهنگشون، میراث فرهنگشون به جنگ هست، در حالی که میراث فرهنگی ما سازندگی هست. جنگی که به وجود بیاد یک حالت استثنایی هست و اون جنگ هم که حالت استثناییش هم در یک قالب اخلاقی هست که خیلی قابل تصور هست برای خیلی. پس ما این به سالجه این که بینیم بچه همون رو جایشت کنیم در یک فضایی که با فرهنگ ما ناسازگار هست. خود غربی ها وقتی که اینا در بیشمنداش روی این مسائل بحث میکنن، اینها رو به عنوان یکی از معضلات جامعه مطرح میکنن. اینی که ما مثلا امروزه در جامعه هم میگه که مثلا قضیه مثلا کار زن برای ما خیلی روش حرف هست، ما اصلا چرمون میاد از این که بگیم که مثلا خانم‌ها باید خانه‌دار باشن، در حالی که در همون غرب قضیه به اصطلاح وقتی که میخوان برن فلان خانم کارش چیه، وظیفه‌اش چیه، اساسش این است که خانه‌دار باشه. خانه‌دار به عنوان یک وظیفه مقدس شناخته میشه. در خیلی از کشورها حقوق خاص داره، چون به اصطلاح این آینده رو تربیت میکنه. خروج به اصطلاح خانم از فضای تربیتی به فضای به اصطلاح کار میگم تا در خود به اصطلاح فیزیولوژی قبلی میگن ما با خروج به اصطلاح خارج شدن خانم از خانواده 25% پایدار رشد اقتصادی کردیم، در حالی که 50% افت کرد. اشتباهاتی که برای ما به وجود بیاد، خانمی که میره سر کار خب بعد از اینکه برمیاد خودش احساس گناه میکنه در مقابل شوهرش، در مقابل فرزندانش، چرا که احساس میکنه که در مقابل اونها کوتاهی کرده. بله من این جناحش رو باید این واکنشی برای وجود بیاد که باید این واکنش پژواک منفی رو توی تربیت فرزنداش و همینی که ما متاسفانه در جامعه‌مون با چنین موضوعاتی که شما هم بهش اشاره می‌کنید روبرو هست. بله ممنون از شما. خب خانم محمدی تماسشون قطع شد، نمیدونم دوباره اتاق فرمان عزیز. خانم محمدی تقریبا 10 دقیقه به پایان برنامه مونده. من دوست دارم شما در مورد وضعیت فعلی این خانواده برای ما بگید. الان این خانواده باید چیکار کنن و چه راهی رو پیش بگیرن که مشکلشون کمتر بشه یا انشالله حل بشه؟
آقای کریمی، واقعیت اینه که نمیشه از یک پیام کوتاه بدون اطلاع از جزئیات و بدون اینکه با بچه و خانواده و معلمانش صحبت بشه به درستی بدونیم که مشکل این بیننده چیه و تحلیل کنیم مشکل رو و بفهمیم که چه عامل مؤثر این قضیه هست. با تاکید به این قضیه که بچه از اول این رفتار رو نداشته یا حداقل اونقدری نبوده که پدر و مادر متوجه اون بشن. بله. شاید دلیل این رفتار در ناکامی و در ناتوانی این بچه است در فضای اجتماعی مدرسه که باید توسط والدینش بررسی بشه که آیا تربیت اونا عامل این ناتوانیه یا بچه مشکل دیگه ای داره. ما علت ها رو بررسی کردیم. واقعیت اینه که هر کدوم از عوامل میتونه باعث به وجود اومدن این مشکل باشه. پس با نگاه کردن و با بررسی شیوه تربیتیشون والدین این بچه و با توجه به روحیات بچهشون و همینطور با صحبت کردن با اولیای مدرسه و بررسی اوضاع رفتاری بچه در مدرسه و بین دوستاش، همینطور پرسیدن از خود بچه، البته به صورت کاملا غیر مستقیم، میتونن به موضوع پی ببرن. اما اگه در کل همراه بچه به یک روانشناس بالینی مراجعه بشه خیلی بهتر و مؤثرتره، چون شرم و کمرویی که یهویی ظهور کرده و موندگار شده یک حمله جدی به روح اون بوده که بچه داره با اون مبارزه میکنه و باید حتما بهش کمک بشه و تنهاش نذارن. یک سری عوامل در مدرسه باعث میشه که بچه کمرو بشه. بله. بعضی وقتا ناکارآمدی های تربیتی و مشکلات آموزشی با ایجاد این رفتار میشه. گاهی بچه مشکلات تربیتی نداره اما به علت‌های مثل وضعیت فرهنگیش یا وضعیت مالیش یا کمکاری‌های آموزشی از طرف معلماش یا همکلاسی‌هاش تحقیر میشه و باعث میشه که سرخورده بشه، دچار کمرویی بشه. بعضی وقتا خشونت‌های رفتاری معلم‌ها یا ناظم‌ها یا بچه‌های سال بالایی به اصطلاح قلدرها و اذیت و آزارهای اونا میتونه دلیل این رفتار بشه. گاهی هم اینکه بچه هیچ دوستی نداره یا مشکلات درسی داره یا خاطرات سالهای قبلش عامل این قضیه است. گاهی بچه از ارتباط با معلم میترسه به عنوان یک بزرگتر که ناآشناست که غیر قابل اعتماده. حتی برای اجازه گرفتن در مورد کارهای خیلی ساده مثل حتی بیرون رفتن، توالت رفتن هم عاجز میمونه. این قضیه در مورد درس و سوال و امتحان هم صادقه. خیلی از عوامل باعث کمرویی میشه که والدین میتونن با کارهایی که من اشاره کردم بهش پی ببرن به ریشه این قضیه و سعی کنن که حذفش کنن اون عامل یا حداقل تاثیرش رو کمتر کنن. بله، ممنون از شما. خب جناب دکتر امرا، تقریبا 5-6 دقیقه مونده، حرف شما رو میشنویم. شما چه راهکار و پیشنهادی رو به این خانواده پیشنهاد میدید؟ بله، در کنار اون مواردی که جناب سفر خانم محمدی بهشون اشاره کردن، یه مورد دیگه هم میتونه کارآمد یا سبب باشه. اینه که ما باید اول درک کنیم که چه چیزی باعث شده این کمرویی وجود بیاد. خیلی مهم. بله. یه مورد میتونه این هم باشه که احیانا مادر خانواده اینقدر بچه رو نازپرور در خانواده به اصطلاح بهش میرسه و اونقدر براش جذب خانواده رو خیلی ناجوانشیش به اصطلاح کرده که بچه وقتی میره مدرسه گمان میکنه که میره زندان، میره یه جایی که به اصطلاح در اونجا سختی هست، در اونجا عقوبت مادر نیست، در اونجا به اصطلاح افرادی هستن که بهش چپ نگاه میکنن، مسخرهش میکنن. اون مادر هم در خانواده نتونسته مثلا این قدرت ایجاد روابط رو در بچه تقویت بده. این میتونه یه موردی باشه. مورد دیگه هم که احتمالش رو من بسیار زیاد میبینم در این شیوه بسیار پرسشی که بیننده عزیز مطرح کرده بودن، اینه که بچه شاید شوکه شده. اینه که بسیار بچه
یا خودش مورد تحقیر قرار گرفته از طرف بسیاری بزرگتری یا از طرف بسیار یا یکی از همکلاسی هاش یک حالتی رو دیده، یک حالتی بسیار زشت، زننده، تنبیه بدی، تجاوزی، یه موردی که این باعث شده که بچه شوکه بشه و وحشت داره از اینی که نشه که این مورد برای اون هم پیش بیاد. موارد مختلفی میتونه در این مسیر باشه، اما چطور باید در پی حل مشکل باشه؟ به نظر من یک موردی که بسیار مهم هست و کمک میتونه به بچه که رشد کنه، یکی اینه که ما با بچه کنار بیم. اینی که این یک گوشه‌گیر هست، این رو زیاد تو خودش ندیم که تو گوشه‌گیر هستی، تو نمیدونم مثل بچه فلانی باش ببین بچه فلانی تو هر جمعی گل هست تو فلان هست. نه، خودش رو مادر میگه که بچه هم مؤدبه، بچه هم باهوشه، روی باهوشیش بنازیم، روی با مؤدب بودنش بنازیم. هر جا رفتیم، در هر جلسه مجلسی این رو به صدای بلند میگیم تا بچه احساس کنه که ما به صدایش افتخار میکنیم، دوستش داریم و دوست داشتن خودمون رو هم شرطی نکنیم برای بچه. من تو دوست ندارم تو این کار رو نمیکنم، نه خیلی محبت به صدای خرید فروش نمیشه. شما چون پدر هستید، چون مادر هستی، باید بچه رو دوست داشته باشید، بچه هم باید بدونه که شما دوستش دارید چون بچه‌ش و چون بچه شما هست. و اما اینه که بسیار شما یک کار بدی ازش رو می‌بینید، این کار بد رو بهش تذکر می‌دید که من این کار رو دوست ندارم یا خوشم نمیاد. بعد از اون رو در فضای بسیار اجتماعی رو مشارکت کنید. اگر مثلا تیم بازی هست به صلاح کاپیتان تیمش کنیم، اگر برنامه نمایشی هست بشینید که نقشی بینید که به صلاح در اون نمایش نقشی رو ایجاد کنه و رفتانه بذاریم برای بچه‌های کوچکتر از سالش، برای خود عروسکاش مثلا بیاد معلم بشه بهشون درس بده، تشویقش کنیم که تا بیاد حرف بزن، بیاد مثلا برای پدر بزرگ مادر بزرگ که روستا هستن تلفن کنه با اونا حرف بزنه، شوخی کنه، بخنده، درد دل کنه، بذاریم براش که مثلا اون مشکلاتی که داخل خودش هست اون رو به تصویر بکشه، برای ما بگه. نمیتونه بگه، بذاریم که نقاشی بکشه، بذاریم که اون به اصطلاح احساسات عاطفی که به اون ضربه زده اونها رو به اصطلاح بیرون بندازه. جناب دکتر، یک دقیقه وقت مونده، اتاق فرمان اشاره میکنن که 1 دقیقه وقت مونده، اگر خیلی کوتاه و مختصر بفرمایید ممنون میشم. در مثلا یک دقیقه اخیر اینه که زیاد نگران نباشیم. قضیه بسیار قضیه بچه ها خیلی نرم و خوب هستن، خوب میشه بچه رو تغییرش داد، یک چوبه تر هست، میشه هر طرفی به صلاح به حقیقتش دار بود، زیاد نیاز نگرانی نیست. اعتماد به خداوند باشه، بچه رو تشویق کنیم و ارادت ها در تربیت بچه هم بهره بسیار مفید می‌کنیم. برای همتون التماس آرزوی موفقیت و شادکامی دارم و از اینکه این فرصت رو دادید در خدمت بینندگان عزیز باشم کامل تشکر دارم. خواهش میکنم. ما هم از شما تشکر داریم. استاد نور محمد امرا بودن، استاد دانشگاه از اسلام آباد. خب خانم محمدی، شما هم در حد 1 دقیقه پیام و پیشنهاد آخر رو بفرمایید، بعد با شما هم خداحافظی میکنیم. عرض کنم که من توصیه میکنم به خانواده این بچه‌ای که مدام بهش یادآوری نکنن که کم روه و سعی کنن دنبال این باشن که الان باید چی کار کنن، تحقیر کردن رو فراموش کنن و همونطور که استاد اشاره کردن من هم استفاده کردم از صحبت استاد، هرچند صداشون واضح نبود خیلی ولی میشنیدم تقریبا. برخوردهای مناسب در حالتهای مختلف رو بهش آموزش بدن از طریق بازی، کارهایی رو که بچه دوست داره انجام بده در یک محیطی غیر از محیط خونه انجام بدین. بچه رو برای جواب دادن به سوالای معلمش از طریق بازی آماده کنید، از طریق یک نمایش با اون صحبت کنید، بهش محبت کنید ولی محبتتون مشروط نباشه، بهش فشار نیارین و تشویقش کنید و نکات مثبتش رو بهش یادآور بشین. انشالله که مشکلشون حل بشه و بچهشون از این حالت کمرویی در بیاد. خیلی ممنون و متشکر از شما خانم مریم محمدی، کارشناس روانشناسی اجتماعی.
خب بینندگان عزیز، دیگه به پایان برنامه رسیدیم. امیدوارم بحث امشب ما مورد پسند شما عزیزان واقع شده باشه. شما میتونید، البته ما آرزو میکنیم که هیچ خانواده هیچ موقع هیچ مشکلی نداشته باشه، اما اگه خدایی نکرده مشکلی براتون پیش اومد، میتونید به صفحه فیسبوک روزنه پیام بفرستید و یا پیام خودتون رو به شماره واتساپی که دوستان اگه بتونن الان زیرنویس کنن به شماره واتساپ بفرستید. انشالله ما در خدمت کارشناسان مجرب این موضوع و مشکل شما رو به بحث و گفتگو خواهیم کشید. تا برنامه دیگر همه شما رو به الله متعال میسپارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا